دوستای خوبم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. باز با یه آشپزی دیگه اومدیم خدمتتون. آشپزی که چه عرض کنم، هم میشه بهش دسر گفت، هم تو بعضی از ایام برای سوگواری ها استفاده میشه و اونم حلواست. حلوا همطور که به نظر بسیار ساده میاد ولی میتونه یه کمی هم سخت باشه، به خاطر اینکه ممکنه مثلا سفت بشه، مثل تیکه تیکه قطعه هایی که بشه خوردش کردیم، بستگی به اندازه آب و شکرش معمولا داره. یه مطلبی رو که دارم میخواست بهتون بگم اینه که من این برنامه هایی که برای آشپزی و اینا درست میکنم و میسازم فقط برای کانال یوتیوبمه و جای دیگه نمیکنم، استفاده نمیکنم و جایی نمیذارم پخش بشه. اگر جایی میبینیم پخش میشه، متاسفانه کسانی هستن که همیشه سوء استفاده میکنن و حق کپی رایت رو رعایت نمیکنن، یعنی بدون اجازه از این ویدیوها استفاده میکنن. اینو دیدم که میگم که توی بعضی از صفحه های مجازی دیدم که اینا میرن از توی این صفحه، حالا یا من یا بقیه دوستان دیگران بر میدارن و استفاده های نمیدونم مالی میکنن یا هر چیز دیگه. متاسفانه هنوز این فرهنگ جا نیفتاده تو کشور ما، یا میتونم بگم این قانون کپی رایت که کسانی که یه همچین کاری میکنن یا همچین خطایی میکنن بشه جلوشون ایستاد، جلوگیری کرد، یا نمیدونم جریمه بشن یا هر چیز دیگه که قانون میگه. خب بریم سر آشپزیمون که بحث شیرین حلواست. خب اولین کاری که واسه حلوا میکنیم اینه که آب، شکر و زعفرون رو میریزیم، مخلوط میکنیم، میذاریم روی گاز، روی شعله، حالا هرچی روی شعله، و یه کمی که جوشی چند دقیقه، نیاز نیست بخار بشه و اینا، مخلوط شد میذاریمش کنار. فقط برای مخلوط شدن، یه دست شدنش این کار میکنیم، نه برای غلیظ شدنش. ما نمیخواییم این آب و شکر و اینا غلیظ بشه. خب این کاریه که اولین کاری که ما باید بکنیم تا این که داره کار خودش انجام میده، اون وقت ما کار بعدیمون انجام میدیم، یعنی علک کردن آرد ها و گذاشتنش روی حرارت و تفت دادنش. و خب باید اونقدر تفتش بدیم که از اون حالت خامی بوی آرد در بیاد. حالا یکی دوست داره بیشتر تفت میده، تیره ترش میکنه، یکی کمتر که رنگ حلوا روشن‌تر بشه. اون بستگی به سلیقه خودتون داره. هر کس، بعضی خیلی دوست دارن قهوه‌ای بشه حلوا، بعضی همون کرم رنگ و یا قهوه‌ای رنگ رو دوست دارن. اون دیگه بستگی به ذائقه شما داره. پس اولین کاری که میکنیم اینه که یک لیوان شکر رو میریزیم توی قابلمه. یک لیوان و نیم آب داریم، اینو میریزیم روی شکر و یک چهارم لیوان. همه ظرفا رو به یه اندازه برداشتم که مقیاس و اندازه ها براتون ساده تر باشه. شما هر لیوانی که داری یا هر اندازه‌ای که داری، هر ظرفی که داری که یک اندازه است، میتونین از اون استفاده کنین. و یک چهارم لیوان زعفران اونم میریزیم. اینو میذاریم روی گاز تا جوش بیاد. همین که جوش اومد، دو سه دقیقه بعدش میتونیم بذاریمش کنار. من فعلا تا اینجای کار کات بدم، اینا رو ببرم بذارم و مرحله بعدی ما اونو که گذاشتیم روی شعله تا یکمی جوش بیاد، یکمی مخلوط بشه. توی این مرحله ما میایم کار بعدی رو انجام میدیم. دو لیوان آرد داریم که من توی این ظرف ریختم، اینو باید حتما از صافی رد بکنیم، علکش بکنیم، برای اینکه یه حلوا یه دستر بهمون میده، گوله گوله نمیشه، خراب نمیشه و خیلی نرم و یه دستر میاد. اگر که شما تونستید میتونید اینو چند بار، یعنی دو بار سه بار علک بکنید، هرچی بیشتر علک بکنید بهتره.
فکر کنم یه حلوای بسیار خوشمزه میشه و همتون دوست داشته باشید. میگم فقط رنگشو بعضی ها ممکنه بگن خب چرا این رنگی، ما اون رنگی دوست داشتیم. شما میتونید کمتر یا بیشتر پفت بدید. ببخشید. خب وقتی که تفت ما تموم شد و به اون رنگ مورد علاقمون رسید، مراحل بعدیشو حالا من روی شعله بهتون نشون میدم که چیکار میکنیم. اونم اضافه کردن روغنه. من دو تا قالب 50 گرمی، یعنی حدود 100 گرم، حدود که نداره 100 گرم کره، و نصف لیوان روغن اینو استفاده میکنم. قشنگ توی این حالت کمی شور پیدا میکنه و بعدش مرحله بعدی که خدمتون عرض میکنم. خب اینم مرحله پایانیش. نگران نشید اگر که مثلا دو لیوان آردتون شد، مثلا دو لیوان و یک چهارم لیوان، یه ذره اشکالی نداره، خیلی مشکلی به وجود نمیاره برای درست کردن حلوا. در مورد حلوا لااقل اینجوریه. خب اینم آرد الک شده ماست که میذاریم روی گاز و همینطوری تفتش میدیم بدون اینکه چیزی بریزیم فعلا. خب دوستان مهربون من، این زعفرون و آب و شکره که فعلا در این مرحله است. یکم که جوشید و شکرش حل شد، ما دیگه باش کاری نداریم، زیرش رو خاموش میکنیم و میذاریم کنار، چون بعدا اینو باید بریزیم توی این آرد، آردی که تفت داده شده. خب الان میریم سراغ آردمون، آردی که گذاشتیم برای تفت دادن. به همین راحتی خیلی حلوا درست کردن ساده است. فقط بعد همین چند تا چیز اندازه ها رعایت بشه، اندازه آبی که توش ریخته میشه یا شکری که توش میریزیم، خیلی کم شیرین نشه، خیلی پر شیرین اگر بشه، یعنی شکرشو بیش از اندازه بریزیم خیلی سفت میشه، مثل شکلات تخته‌ای میشه، خورد میشه، از این نرمی و لطافت در میاد. وقتی به مرحله درستش رسید، وقتی زعفرون به این مرحله رسید، آب زعفرون و شکر دیگه در همین حد که دوستا قول بزن نمیتونیم خاموشش بکنیم و دیگه باش فعلا کاری نداریم. این خاموش میشه و همچنان آرد کنم به مرحله دست دادن و اینجایی داده شدن به همین مرحله میشه. فقط بعد حتما بالا سرش بایستید نذارید به سوزه، برای که توی مرحله هست که دیگه ممکنه به سوزه. یه رنگ مورد علاقتون که رسید میتونید بیان و اون آب و شکر رو مرحله. برای که وقت کمتری از شما گرفته بشه دیگه روی گاز و بقیه کاراشو انجام دادم با خودم و دیگه اون بخشا رو لازم ندیدم فیلم بگیرم، ولی بسیار ساده است دیگه، یعنی روغن و اون کره رو میندازیم تو اون آردی که داشتیم تفت میدادیم و یه کمی که خوب همش دادیم که اینا گوله گوله نشه این آردا، اون آب و زعفرون و شکر و اینا رو هم ریختم توش و هم زدم و یه حلوای یک دست خوب به دست اومد که خیلی این حالا من به شکل همین سنتی خودمون اینو تزیینش کردم اینجوری با بادوم، خلال بادوم و پسته که خوب شده.
گفتم از این تیره تر هم میتونین درست کنین اگه دوست داشتین. نرمال حلوا اینجوریه، ولی بعضیا خیلی تیره دوست دارن، البته اونم بد نیست. و اینکه اینا رو هم همینطور با خلال پسته و بادون اینا رو تزیین کردم. شما با هر چیز دیگه‌ای که دوست دارین میتونین این کارو بکنین. اینم مابقی این حلواست که میخوام ببرم سر کار واسه همکاران، چون میدونم بین روز و بین کارهایی که داریم انجام میدیم بسیار بهشون میچسته که یه خستگی در زمان بریک در بکنن و با چای میل کنن. امیدوارم که اونا هم دوست داشته باشن. دیگه کاری که بر صورت شما هم میتونین بکنین همینه که با مثلا خلال بادون یا هر چیز دیگه ای که به ذائقتون جور در میاد تزیین بکنید و نوش جان بکنید. خب حالا تزیین هر غذایی یا هر دسری یکی از مهمترین بخشاست که خیلی چیز میشه، باعث میشه که آدم دلش بخواد اصلا اونو میل بکنه. پس اهمیت بدین به تزیین غذا برای خانواده که با اشتیاق کامل بیان سر میز یا سفره غذا، به خصوص برای بچه ها. یعنی برای بچه ها سعی بکنید که یک شکل شمایلی از غذا درست بکنید که بچه ها بعد غذا نباشن و بتونن اونا رو بخورن، خوششون بیاد از اینکه بیان و بشینن با اشتها این غذا رو بخورن. این چیزی بود که به ذهن من رسید خدمتتون عرض بکنم. حالا بعدا این رو بقیه شما رو بکنم، وقت شما رو نگیرم. یادتون نره که توی همچین دسری یا حلوامون شیرینیمون میتونید از هل هم استفاده بکنید. هل طعم بسیار خوبی داره، من که خیلی هل رو دوست دارم. حالا این بار استفاده نکردم، اما میتونیم برای مراحل دیگه یا دفعات بعد ازش استفاده کنیم توی شیرینی هامون، خصوصا توی حلوه. یکی از جاهایی که خیلی مورد استقبال قرار گرفته توی حلوه استفاده است. هلی که حسابی آسیاب شده باشه و له شده باشه، دونه هاش خیلی زیر دندون نگیر، ولی طعم اینو عوض بکنه. بر صورت امیدوارم که استفاده کرده باشید شما هم و از خوردنش لذت ببرین. ممنونم که وقتتون رو به من دادید و این آشپزی من رو تماشا کردید و شنیدید. امیدوارم که دوست داشته باشید و شما هم اونو انجام بدید. دوستتون دارم تا آشپزی بعد.